سلام به مکانیک شو، خوش اومدید. دوستان، در واقع در این قسمت ادامه در واقع قسمت 30 ما هست که در واقع راجع به کرییت لود ها با هم دیگه داشتیم صحبت میکردیم و در مورد اون یه بخشایی رو براتون توضیح دادم که چه در واقع چطور استفاده خواهند شد. اومدم مثلا پریشر لود ها رو براتون تعریف کردم، کانسنتریت فورس ها یا نیروی متمرکز رو براتون تعریف کردم، چالش لود ها رو، در واقع سرفیس تراکشن ها رو و در واقع گراویتی رو بهتون گفتم که در واقع کجا باید استفاده کنید، چطور استفاده کنید. خیلی خب، در این قسمت میام در واقع کاملتر میکنم صحبتم رو. من میخوام در واقع اینجا این در واقع فشاری که در این قسمت وارد کردم به کل این در واقع صفحه وارد نشه، میخوام در واقع به نصف این صفحه وارد بشه. چطور باید این کار رو برای خودم انجام بدم؟ در واقع اینجا کاری که دارید برای خودتون انجام بدید، بیاین و پارتیشن بزنید و برای خودتون نصفش رو انتخاب کنید. چطور پارتیشن بزنم؟ میام در واقع اینجا پلن رو برای خودم انتخاب میکنم. اینجا میام اینجا از دو نقطه در وسط انتخاب میکنم. این صورت میام این رو میزنم با این، یه پلن در واقع در وسطش برای من ایجاد میشه. به این صورت در واقع حالا میام از ابزار تول برای خودم استفاده میکنم، پارتیشن رو میگیرم، میخوام در واقع اون صفحه رو برای خودم پارتیشن ایجاد کنم، یوزد در واقع پلن رو میزنم. البته میگه شکلت نباید دیپندنت باشه، تبدیلش باید بکنم به این دیپندنت و بعد این کار برای خودم انجام بدم. اوکی میکنم، میام در واقع از مدول اسمبلی اینتنس رو میزنم، اینجا make independent رو در واقع اوکی کنم. اینم به همین صورت make independent. خیلی خوب، حالا اینو انتخاب میکنم. خیلی خوب، حالا انتخاب شد. میام در واقع اینجا سفری که میخوام رو انتخاب میکنم، دان رو میزنم، پلن رو این در واقع این پلن انتخاب میکنم، کرییت پارتیشن رو میزنم. یه در واقع چون این پارتیشنی در واقع بر ما ایجاد میشه. حالا من میخوام اون نیروهای فشاری رو که در واقع بهش وارد کردم و فقط بیام مثلا به این قسمت وارد کنم. حالا در واقع میتونم این کار رو برای خودم انجام بدم. یا میام اینجا ادیت رو میزنم، این صفحه رو در واقع انتخاب میکنم، ریجنش رو میام میگیرم اینجا باشه و در واقع دان میکنم. خیلی خب، مثلا حالا اومدیم در واقع نیروی فشاری که در واقع وجود داشت و فقط اومدم مثلا نصفش کردم و مثلا به این نصف فقط نیروی فشاری وارد کردم. خیلی خب، پس به این صورت در واقع میتونید نیروهای فشاری رو برای خودتون وارد کنید. یه بریم وارد کرییت لود ها بشم. گزینه بعدی که میخوایم در واقع در موردش با هم دیگه صحبت کنیم در واقع روتیشن بادی فورس ها هستن که در واقع در اینجا برای ما وجود داره. اگر در واقع نیروی سانتریفیوژی دارید یا در واقع ای دارید که دارد حول یک محور دوران میکنه، در واقع مثل پره توربین میتوانید از این گزینه استفاده کنید. اگر بزنید در واقع دو تا نقطه از شما میخواد. اگر در واقع کنتینیو رو براش بزنید، دو تا نقطه رو از شما خواهد خواست. میام مثلا همین نقطه رو انتخاب میکنم، اینجا مثلا میگم این رو برای من 1 بده. اوکی رو میزنم، چون این صفحه در واقع برای ما باز میشه. در واقع این دو تا نقطه‌ای که در واقع انتخاب کردیم در واقع محور رو برای ما به دست خواهد آورد. اکسس آف روتیشن در واقع اینجا پوینت 1 و پوینت 2 رو اینجا برای ما قرار. خیلی خب، بعدش میام دیستریبیوشن و امپلیتیود که در واقع در جلسه بعد کامل براتون توضیح خواهم داد. رو همون یونیفرم و رمپ برای خودم قرار خواهم داد.
اینجا در واقع از شما یک سرعت زاویه‌ای میخواد که بر حسب رادیان بر ثانیه هستش. رادیان حالا بر زمان، برای ما اینجا نوشته تایم، رادیان بر زمان. سرعت زاویه اینجا براش وارد میکنید. مثلا من برای خودم میدم 3000 RPM سرعت در واقع زاویه این روتیشن بادی فورس ما هستش که اگر در واقع بیاین اوکیش کنید در واقع براتون ایجاد خواهد شد و در واقع میتونید روتیشن بادی فورس براش ایجاد کنید. حالا من نمیخوام در واقع ایجادش کنم، البته بذارید اوکی نکنید. اگر اوکی بزنم یه چنین چیزی در واقع برای شکل من ایجاد بشه. یه خورده شکل من حالا پر شدش، بذارید دیلیتش کنم. ببینید یه چنین روتیشن بادی فورس هایی رو در واقع برای من ایجاد کرد. خیلی خب بیام اینجا. اگر مثلا گزینه‌های دیگه هم وجود داره، مثلا اگر خواستید پایپ پرشر برای خودتون ایجاد کنید یا فشاری که در واقع داخل لوله ها تعریف خواهند شد رو برای خودتون ایجاد کنید، میتونید این گزینه رو برای خودتون بزنید و فشار داخل لوله ها تعریف کنید. میتونید کانکتور فورس ها رو برای خودتون تعریف کنید، کانکتور مومنت ها رو برای خودتون تعریف کنید. حالا در حال گزینه هایی که در واقع مهم بود و زیاد استفاده میشد رو اومدم تک تک براتون توضیح دادم که چی هستن. این گزینه ها در واقع کمتر برای ما استفاده میشه و استفاده کمی خواهند داشت. اگر در واقع سوالی در راجع به این گزینه ها هم داشتین حتما در کامنت ها به مانده بگید، حتما بهتون توضیح خواهم داد و نحوه استفاده رو بهتون خواهم گفت. پس در واقع اینجا در مورد مکانیکال باهاتون صحبت کردم. اگر در واقع خواستید الکتریکال هم ایجاد کنید، مثلا بار متمرکز یا بار در واقع صفحه‌ای یا بار در واقع به کل جسم، اینجا در واقع میتونید بار به قطعه وارد کنید، بار البته الکتریکی. خیلی خوب، اینجا اومدم پس در واقع در مورد این الکتریکال هم بهتون توضیح دادم و بیان کردم که چی هستش. خیلی خوب، پس اینم در واقع از این قسمت که اومدم در واقع راجع به کرییت لود ها کامل باهاتون صحبت کردم. حالا مثلا اگر اینو مثلا بیایم انتقال حرارت انتخاب کنیم، البته که این گزینه برای من باز میشه، یا از نوع CFD انتقال حرارت انتخاب کنیم، فلوید های در واقع سیال ها برای من باز خواهند شد. اینا هستن که در واقع به ما کمک خواهند کرد و میتونیم در واقع استفاده کنیم و آنچه که مد نظر هست رو برای خودمون آموزش بدیم. خیلی خوب، این ویدیویی که در واقع در اینجا قرار براتون خواهم داد و حتما برید ببینید، در واقع همون قسمت بعدی آموزش هست که در واقع اومدم راجع به دیستریبیوشن ها و امپلیتیود ها براتون صحبت کردم. خیلی خوب، ممنون که بودید. تا قسمت دیگر خدا نگهدار. شعار همیشگی ما با ما مکانیک شو.